داشت موشک به سمت آسمون شلیک می‌شد. شب کاملا تاریک و بی‌محتاب. درود بر شما، اینجا زاغ مدیاست و من هم جلال هستم. امروزم قراره یکی از تک‌خال‌های آسمون ایران زمین، یکی از عقابان تیزپرواز نیروی هوایی رو به شما معرفی بکنم با یک روایت جذاب و شنیدنی. پس تا آخر ویدیو همراه من بمونید، ولی اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو بزنین تا از محتواهای بعدی ما باخبر بشید. از هایپ کردن و لایک کردن ویدیو هم اصلا خودداری نکنید، چون این موضوع خیلی به ما کمک میکنه که داستان این قهرمان‌های ایران زمین رو بیشتر به مردم نشون بدیم. و اما طبق معمول همیشه ما این روایت رو از زبان همین عقاب تیزپرواز و دوست داشتنی و مظلوم برای شما بیان میکنیم تا بتونید لحظه به لحظه هر اتفاقی که ایشون از سر گذرونده رو توی ذهنتون تصویر سازی بکنید. ایشون روایت رو اینطور شروع میکنن که میگن جنگ واقعاً پر بود از خاطره، اما بیشترش تلخ بود. یکی از تلختریناش زمانی اتفاق افتاد که شرق و غرب تازه فهمیده بودن که ما توی آسمون چقدر دست بالا رو داریم. با اینکه کلی معاهده بین المللی و قانون جنگی وجود داشت، شروع کردن به تجهیز ارتش عراق. تجهیزات پیشرفته‌ای مثل هواپیماهای میراژ با موشک‌های سوپرماترا و ماژیک رو بهشون میدادن. اونا هم با پشتیبانی اطلاعاتی کامل از طرف آمریکا و چند تا کشورهای دیگه به ما حمله میکردن. همین کمک‌های اطلاعاتی باعث شد که چند تا از F-14 های ما مورد هدف قرار بگیرن. اما خب خلبان‌های با تجربه و طراح‌های عملیاتی خیلی خبره‌ای داشتیم که خیلی زود تونستیم دستشون رو بخونیم. نه تنها تاکتیک های جدیدشون رو خنثی کردیم، بلکه چند تا از میراژ های فرانسویشون رو هم زدیم و دوباره بهشون ثابت کردیم که آسمون ایران تحت کنترل پرنده های ایرانیه. من هم یکی از همون خلبانایی بودم که با این میراژ های فرانسوی درگیر شدم. یه روز گرم تیر ماه سال 1360 بود. جناب ابوالفضل مهرگانفر به عنوان لیدر و کابین عقبشون و من به عنوان خلبان اول و جناب احمد روستایی به عنوان خلبان کابین عقب 2 تا هواپیما رو بلند کردیم برای یک مأموریت داشتیم که از 4 تا فانتوم بمب‌افکن که میخواستن استحکامات شمال شرق بصره رو بزنن محافظت بکنیم. یادمه بالاتر از 40,000 پا پرواز میکردیم. مهرگانفر سمت راست فانتوما بود و من سمت چپشون. اونقدر نزدیک بودیم که از پوشش سیستم ضد الکترونیکیشون میتونستیم راحت استفاده بکنیم. همون سیستمی که برای منحرف کردن موشکای سام 2 زیر بال فانتوما نصب شده. 18 ماه رمضان بود و من روزه بودم اون روز. حدود 25 مایل مونده بود به مرز که یهویی 6 تا میراژ توی 3 گروه دوتایی به ما حمله کردن. از زمینم مثل چی داشت موشک به سمت آسمون شلیک میشد، از جمله موشکای سام 2، سام 6 و خیلی از موشکای دیگه. 2 تا میراژ هم مستقیم از روبرو نزدیک شدن، انگار دقیقاً میدونستن که چطوری بیان که نشه بهشون شلیک کرد. 2 تای دیگه طوری زیگزاگ میرفتن که با اینکه روی رادار من داشتمشون نمیتونستم موشک فینیکس رو روشون قفل کنم. مهرگانفر با وجود خطر موشکای سام 2 از گروه جدا شد و دل به دریا زد. رفت سمت 2 تا از مهاجما و تونست یکیشون رو سرنگون بکنه، اما
همین موقع 4 تا میراژ دیگه از فرصت استفاده کردن و از دو طرف به سمت گروه ما اوج گرفتن. 4 تا موشک سوپرماترا به سمت ما شلیک شد. من بلافاصله به سمت راست گروه چرخیدم تا از مهرگانفر پشتیبانی کنم و از موقعیت استفاده بکنم. تمام حواسم به این بود که جلوی حمله میراژا رو بگیرم و از مهرگانفر و گروهش محافظت بکنم، غافل از این که موشک‌ها داشتن به سمت خود ما می اومدن. وقتی که مطمئن شدم اوضاع هواپیمای شماره 1 خوبه، گردش کردم که به جای اولم برگردم. همزمان با گردش یک صدای مهیب و تکون وحشتناک به هم فهمود که ما مورد هدف قرار گرفتیم. موشک بال چپم رو پاره کرده بود. خیلی سریع کنترل هواپیما رو توی دستام گرفتم و با سرعت ارتفاع کم کردم. بنزین از شکاف بال مثل آبشار داشت میزد بیرون. تمام چراغای هشدار و اخطار روشن شده بودند و صدای بوق ممتد توی کابین وضعیت بحرانی رو فریاد میزد. فوری با افسر کنترل شکاری رادار تماس گرفتم و ازش خواستم که کوتاه‌ترین مسیر رو به پایگاه امیدیه بهم بده. با وجود تمام تلاشم بنزین قبل از اینکه به خاک خودمون برسیم تموم شد. چاره‌ای نبود، باید با خلبان کابین عقب میپریدیم بیرون. شانس آوردیم که باد شدیدی از غرب به شرق میوزید و ما رو به حاشیه شرقی اروندرود برد. فرود با اون سرعت باد خیلی سخت بود، اما با تمرکز کامل خدا رو شکر تونستیم خودمون رو نجات بدیم. پاهام از شدت ضربه تا زانو کبود شده بود، صورتم از چونه زخمی شده بود و همینجوری داشت ازش خون می‌ریخت. وقتی که به زمین خوردم خاکی شدم و قیافم دیدنی شده بود. یه بسیجی با موتور اومد جلو و پرسید شما کی هستی؟ گفتم من خلبان ایرانیم. منو نشون ترک موتورشو برد پیش بالگردا. یکی از بالگردا سریع منو تا بیمارستان اهواز رسوند و کمک‌های اولیه انجام شد. خدا را شکر روستایی هم کمی بعد رسید و بعدش ما رو با یک C130 بردن اصفهان برای معاینات کامل و برگشتنم به خونه. یادمه که عباس بابایی خیلی زود اومد دیدنم و بهم خیلی دلگرمی داد و بهم گفتش که تو شهید زنده مایی، واقعا باید به خودت افتخار بکنی. اما ایشون یک خاطره و یک روایت جذاب دیگر رو هم تعریف میکنن. شاید قبلی تلخ بود ولی این یکی افتخارآمیزه. پس حتما تا پایان ویدیو همراه من بمونید. ایشون میگن که همینطور که میدونید جنگ خیلی طول کشید و کشور تحریم بود. باید خیلی حواسمون به مصرف مهمات مخصوصا موشکای گرون قیمت فینیکس بود. راستش من دقیقاً نمیدونستم که از هر نوع موشک چند تا توی انبار داریم، ولی حس میکردم اگر این جنگ طولانی بشه باید یه فکری برای آینده بکنیم. برای همین همیشه سعی میکردم مأموریت هواپیماهای عراقی رو تا جایی که میشه بدون شلیک فینیکس یا حتی بدون استفاده از مهمات دیگه خنثی بکنم. یکی از عملیات هایی که با همین فکر انجام شد اینجوری بود. یک ابتکار از شهید عباس بابایی که اون موقع معاون عملیات نیروی هوایی بود. یه دسته از هواپیماها رو از پایگاه اصفهان که مرکز تامکت ها بود به بوشهر منتقل کردیم. این کار برای این بود که بتونیم سریعتر به حمله هایی که از جنوب عراق و نزدیک مرزهای کویت و عربستان انجام میشه جواب بدیم. مخصوصاً حمله هایی که به تأسیسات نفتی یا نفتکش‌ها و کشتی‌های تجاری انجام میشد. اون شب من توی وضعیت آلرت بودم و همون لحظات بود که صدای اسکرامبل بلند شد. من به همراه کابین عقبم به سرعت خودمون رو به هواپیما رسوندیم و بعد از تاکسی سریع خودمون رو توی آسمون دیدیم و زیر نظر افسر کنترل رادار قرار گرفتیم. شب کاملا تاریک و بی‌مهتاب بود. برای اینکه هدف رو بهتر پیدا کنم با سرعت حدود 500 نات و در ارتفاع تقریبا 100 پایی پرواز می‌کردم. یه کار فوق‌العاده خطرناک و توی اون شبی که واقعا نور نیست این کار واقعا مهلکه. لحظه به لحظه به هواپیماهای مهاجم نزدیکتر می‌شدیم. انگار اون با خیال راحت داشت میومد سمت ما. نمیدونم که اطلاعات ما رو نداشت یا فکر میکرد که کاری از دستمون بر نمیاد. به خاطر همین داشت اینجوری سمت ما پرواز میکرد.
جالب اینجا بود که ناوای آمریکایی هم توی منطقه بودن و به این هواپیماها کمک میکردن. روی رادیو موقعیت ما رو به هواپیمای مهاجم میدادن و میگفتن که هواپیمای جنگنده ایرانی به حریم ما نزدیک نشید. ولی من انگار صداشون رو نمیشنیدم و کار خودم رو ادامه میدادم. حدود 60 مایل از ساحل بوشهر دور شده بودیم و فاصلم رو با مهاجم به 5 مایل رسیده بود. اون الان توی موقعیتی بود که میتونست یکی از نفتکش‌های غول‌پیکر ما رو بزنه. دیگه وقتی نداشتیم، اما دلم هم واقعا نمیخواست که بزنمش. گفتم بذار یه راه ارزونتر و بی دردسر انتخاب بکنم. سریع اومدم یه فلر انداختم و ناگهان کل منطقه زیر پامون مثل روز روشن شد. دشمن درجا فهمید که ما اونجاییم و حس کرد که الانه که هدف موشکم قرار بگیره. با تمام سرعت و وحشت گردش کرد و از منطقه فرار کرد. واقعا ذوق کردم. یه فلر ساده و ارزون مأموریت پرهزینه‌شون رو به هم ریخت و کنسل کرد. و اما بریم سراغ معرفی این قهرمان میهن و این عقاب تیزپرواز ایران زمین. سرهنگ حسن حرندی. ایشون توی 18 اردیبهشت 1331 توی شهر تهران به دنیا اومد. خانواده نسبتاً مذهبی داشتن. اون دومین فرزند اون خانواده بود. یک خواهر و 2 تا برادر داشت. پدرش جواد شغل آزاد داشت و وضع مالیشون نسبتاً خوب بود. جناب حرندی از بچگی دلتنگ آسمون بود و همیشه دوست داشت که خلبان بشه. بعد از دیپلم اول سعی کرد توی شرکت هواپیمایی ملی هما استخدام بشه، ولی به خاطر اون موقع ضعف زبان انگلیسی قبول نشد. بعدم شانسش رو توی نیروی هوایی امتحان کرد و بعد از گذروندن تست‌های جسمی و قبول شدن توی آزمون‌های هوش، معلومات عمومی و زبان، بالاخره اول مهر 1350 لباس دانشجویی خلبانی رو پوشید و وارد دانشکده شبانه روزی شد. آموزش نظامی سنگین رو طی کرد و سردوشی گرفت. اول بهمن ماه 1351 برای ادامه این آزمون‌های خلبانی به تگزاس آمریکا فرستاده شد. اونجا دوباره دوره زبان تخصصی رو گذرون و بعد به پایگاه ریس در لاباک رفت. با دانشجوهای آمریکایی کنار هم پرواز با تی-41 و JT-37 و مافوق صوت تی-38 رو با موفقیت پشت سر گذاشت. دوم اردیبهشت 1353 فارغ التحصیل شد و برگشت ایران. اما جناب حرندی نه فقط خلبان خط مقدم بود، بلکه توی سالهای بعد مسئولیت‌های سنگین رو هم قبول کرد. از سال 1362 پروازهای آزمایشی طاقت فرسا رو انجام داد و سال 1364 دوره معلمی رو کاملا تموم کرد. در طول خدمتش قریب به 4000 ساعت پرواز جنگی توی شب و روز ثبت کرده. مسئولیت‌هایی مثل مدیر عملیات یگان، فرمانده گردان رزمی F-14 و جانشینی فرمانده تیپ شکاری منطقه هوایی شهید بابایی اصفهان رو به عهده داشته. ایشون سال 1369 به تهران منتقل میشه و اونجا فرمانده مرکز عملیات مشترک و نجات خدمه هم میشه. بعد از 30 سال خدمت دلسوزانه و فداکاری برای این آب و خاک، اول مهر ماه سال 1380 با درجه سرهنگ تمامی بازنشسته میشن و با احترام بدرقه میشن. امیدوارم که با این ویدیو تونسته باشم نظر شما رو جلب کرده باشم. باور کنید که این عقاب تیزپرواز میدونید که تکخال هستن و 6 شکار ثبت شده و نبرد رو در رو توی کارنامه‌شون دارن، اما هیچ خاطره ای از این عملیات ها و این کارهایی که انجام دادن موجود نیست و من هر چقدر که گشتم تا بتونم خاطرات بهتری رو از ایشون پیدا بکنم تا بتونم به درستی انجام وظیفه بکنم موفق نشدم. اگر دوستان دارن اطلاعاتی و منابعی رو سراغ دارن که میتونه به ما کمک بکنه که درست انجام وظیفه بکنیم، حتما برای من بنویسن و برای من یادداشت بذارن که این کار رو من انجام بدم. و خواهشم از شما اینه که بنده رو از لایک های خودتون محروم نکنید، بنده رو از کامنت هایی که برای من میذارید محروم نکنید تا من بدونم که واقعا آیا کارم رو دارم به درستی انجام میدم یا نه. اینجا کانال زاغ مدیاست و من هم مخلص شما جلال هستم.